امامی موقعی خطیکا خطر بلوکی در بلوکی گوکا خلص بری موقعی خطیکا دیوان برینا عیشت یا حسین غریب حسین غریب حسین در بلای تالا ذکر جیالا ودهسوم کنچ دل مذهب یا حسین غریب حسین غریب حسین در بلای تالا ذکر جیالا ودهسوم کنچ دل مذهب یا حسین غریب حسین غریب حسین در بلای تالا ذکر جیالا ودهسوم يا حسين